اینو بگی. تو کجا رفته بودی؟ میدونی چقدر ترسیده بودم. چرا؟ برای چی بترسی؟ رفتم اینو برات بگیرم. من نمیخورم. میدونی چیه؟ مردایی که اونجا همینطوری زل زدن بهم. کدوم مردا؟ اونهاش همونم هست. همینطوری بهم زل زدن. سبا همشون دارن کار میکنن، کسی نگات نمیکنه. نه دیگه، همشون حواسشون به منه. ولش کن، اینو بگیر. نه من نمیخورم. بریم، بیا از اینجا بریم. کجا بریم الان اومدیم؟ نه لطفا بریم. تو خونه میخوریم. خیلی بده. نه بریم من میترسم. به چی فکر میکنی؟ هیچی. چرا دستمو گرفتی؟ چطور خوشت نمیاد؟ نه دستمو ول کن. سبا دستمو ول کن. داری منو کجا میبری؟ کجا داریم میریم؟ داریم میریم خونه سبا. نه داری منو یه جای دیگه میبری. برای چی ببرمت یه جای دیگه؟ سبا چی شده؟ سبا دستمو ول کن. سبا ماشینو نگه دار. باید برم خونه. سبا داری چی کار میکنی؟ سبا لطفاً آروم باش. ماشینو نگه دار. سبا منو میدوسته. کمک. سبا لطفاً. سبا خیلی داری اذیت میکنی. سبا لطفاً. سبا لطفاً سبا. داریم کجا میریم؟ برم. کجا داری میری؟ یا شما منو برسونین یا مادر و پدرمو بیارین، ولی من با این آدم اینجا نمیرم. عوضی دختره رو کجا میبردی؟ لطفاً سعی کنی طرف منو درک با کنی. این قیافه به ظاهر با شخصیت یه همچین کارایی میکنی؟ آره؟ این دختر داییمه. ساکت شو. دختر داییمه، همه همینو میگن، مثل خودتن. وقتی که گیر میافتن اون وقت میگن فامیلمونه. آره با من درست حرف بزن. انگار اینجوری قبول نمیکنه. باید بندازمش آبخنک بخوره. زغال زدی چیا نگاه میکنی؟ یه جوری نگاه میکنه انگار خودش یه جا کمیسره. یه شب آبخنک بخوری همه این گندگویات تموم میشن. فهمیدی؟ شارخ تیموری، معاون کمیسر بهاولپور. ببخشید آقا. الان میتونم برم؟ بله آقا. ممنونم. نه لطفا برم نکنید. داری کجا میری؟ بس کن سبا. اگه واسه مسخره بازی در بیاری میزنم تو گوشت. بشین تو ماشین. برو. सजना वे दिल नहीं लगदा वे तेरे बाजू दुनिया तो कुछ नहीं सजदा वे रावो चकलो के तेरा